تازه رسیدم خونه. ببین بعداً بهت زنگ میزنم. خب امروز زود اومدی؟ آره، فکر کردم که بیشتر کنارت باشم، ولی تو که تو خونه بند نمیشی. به به، امروز میخواستی کنارم باشی؟ آخه تو خونه نیستی که منم بشینم خونه، همیشه بیرونی. واسه همین همیشه پیش مامانمم. ولی امروز از اونجا یه سر رفتم خرید، اونقدر خوش گذشت که نگم برات. آره معلومه، بهت خوش گذشت. خوش که نه، خیلی خوش. بذار خریدمو بهت نشون بدم کجا گذاشتم. اینو ببین. حالا من به خرید علاقه ای ندارم، اونم خرید زنم. خیلی خستم، میرم بخوابم. نمیدونم چرا اینقدر بی سلیقه است. به هیچی علاقه نداره، نه بیرون رفتن، نه تفریح، نه خرید. هر وقت دیدمش میخواد بره شرکتش. نمیدونم چطوری تمام عمرمو با این آدم زندگی کنم. تنهایی داری به چی فکر میکنی؟ نمیدونم به چی فکر کنم. عزیزم به چیزای خوب فکر کن که خوب بشه. دیگه هیچی واسه خوب شدن باقی نمونده. چرا؟ مگه هدف زندگیت فقط ازدواج کردن بود که با تموم شدنش زندگیت هم تموم بشه؟ این طرز فکر احمقانه رو ازت توقع نداشتم. ادامه تحصیل آرزوت بود، پس چی شد؟ تموم شد رفت. تموم نشده، خودت تمومش کردی. الینا، با رفتن کسی زندگی آدم تموم نمیشه، اونم برای یه آدم بیارزش. زندگی رو به خودت زهر نکن، لذت ببر، خیلی قشنگه. رامشا، من از اومدن و رفتن کسی ناراحت نیستم. من از این ناراحتم که آبرو و غرورم زیر پا له شده. نمیدونم چرا باید این اتفاقا واسه من بیفته، واسه من. عزیز دلم، تو این دنیا واسه هر کسی یه نوع امتحان وجود داره. خب امتحان تو هم این بوده باشه؟ باید قوی باشی. از این حالت افسرده بیا بیرون و برای خودت یه تصمیم بگیر. الینا، زندگیت اینجا تموم نشده. حالا دیگه آبگوره نگیر، بس کن دیگه. منو ببین، تو که اینجوری نبودی.